پس تعارض زمانی حل میشه که بابا جونت، مامان جونت، شوهرت، زنت، خالت، عمت برات انتخاب نکنه، خودت انتخاب کنی و خودت تصمیم بگیری. و تصمیم گیری زمانی صورت میگیره که اصلا بدونی چی میخوای و به چه ارزش‌های اعتقاد داری. و بعد مسئله ای که اکثر انسان ها نمیتونن دست بکشن اینه که وقتی شما بارها گفتم مریم رو به عنوان همسر انتخاب کردی یعنی لیلا رو از دست دادی. وقتی زن علی شدی یعنی حسن رو از دست دادی. همه انسان ها میخوان همه چیز در آن واحد همه رو داشته باشن. همه چیز. اینی میخوام، اونم میخوام، اونم میخوام، اونم میخوام. از هیچ کدوم نمیتونن دست بکشن. توانایی انسان سالم و بالغ اینه که وقتی که من چیزی رو انتخاب میکنم یعنی چیزی دیگر رو دست میدم. اون موقع تعارض از بین احتیاج بیش از حد و شدیدی داره به محبت دیگران، به تایید دیگران و به تصویب دیگران. من بارها از شما سوال کردم اگر کسی به شما محبت نکنه، اگر تعریف شما رو نکنن، اگر تایید نگیری چند ماه میتونی سلامت روان رو حفظ کنی؟ اگر هیچ کس تو رو تایید نکنه، هیچ کس بهت محبت نکنه، چند ماه میتونی سلامت روان رو داشته باشی؟ اینی که طلب این میکنه که منو دوست داشته باشی، به من احترام بذاری، منو تایید کنی و خود این باعث میشه که اونی که هست نباشه، ادای چیزی رو در بیاره که مردم پسند باشه و خود این مهرطلب از خودش بیگانه میکنه. و اینجا کارن هورنای میگه تعارض درونی. تعارض درونی یعنی من با خودم در تعارضم، برای اینکه خود واقعی من یه چیز دیگه میخواد، ولی من به صورت خود آرزوی خود آرمانی میرم تو بازی ها و بازی نقش ها و نقش ها ایفا میکنم برای که مردم پسند باشه. پس حرفی میزنم که شماها خوشتون بیاد، شاید اصلا دلم نخواهی حرف بزنم، منتها خودم آگاهی ندارم، برای اینکه نیاز شدیدی به تایید دیگران دارم. شخصیت سالم و بالغ از همه راهنمایی میخواد، از همه راهنمایی میخواد، از همه کمک میخواد، ولی رو پای خودش ایستاده و تکیه‌گاهش خداست. ولی شخصیت مهرطلب نه. شخصیت مهرطلب میره یه قوی‌تر پیدا میکنه، میخواد به اون قوی‌تر تکیه. متاسفانه شخصیت مهرطلب نه میخواد یه چیزی باشه که مردم تاییدش کنن، خودش ناتوان‌تر از اونی که هست و متاسفانه به ناتوانیش اقرار میکنه. ببینید من در مقابل خدا میشم مثلا هیچ، ولی در مقابل شما نباید احساس ناتوانی بکنم. من ضعف‌هایی دارم، بله اون ضعف‌ها شما ندارید، ولی شما یه ضعف‌های دیگه دارید، شما یه ناتوانی‌های دیگه دارید. چرا من احساس عجز و ناتوانی در مقابل شما بکنم؟ شخصیت مهرطلب متاسفانه خودش ناتوان‌تر از دیگران، یعنی با وجود اینکه احساس غریبی میکنه و میترسه، یعنی ترس و اضطراب درش هست، دلهره درش هست، سعی میکنه محبت دیگران را به هر ترتیب شده به دست. چرا؟ چون فکر میکنه اگر منو دوست داشته باشن من آدمم، اگر منو تایید کنن آدمم، اگر منو چند نفر تایید نکنن، اگر چند نفر منو دوست نداشته باشن، یه اشکالی در آدم بودن من هست، یه اشکالی در من هست که این منو تایید نمیکنه. بنابراین تمام انرژی صرف میشه که تایید بگیره. بنابراین رفتارش، کردارش، گفتارش تصنعی متو خودش نمیکنه. چنین فردی که مهرطلبه با خودش فرده، با خودش در تعارض، برای اینکه اونجور که خود واقعیش هست که نیست، که مایل مردم پسند عمل کنه برای اینکه تایید، تصویب و محبت بگیره. من بارها گفتم شما به انسانها عشق بورزید، اصلا برای انسانها بمیرید، ولی وابسته به انسانها نباشید.
زیباترین مردهایی که من دیدم کسانی بودن که آماده بودن که دنیا رو ترک کنن، هیچ نوع وابستگی به فرزندان، شوهر، زن، خانواده نداشتن، راحت رفتن، راحت، هیچ نوع وابستگی به دیگران نداشتن. برتری طلب ببین باز از کودکیه، چون اون جو نابهنجار و ناخوشایندی که در قانون خانوادگی هست و کودک سعی میکنه ارتباط برقرار کنه با بزرگسالان، فکر میکنه باید خیلی قوی باشه، باید زور بگه، اگر قوی نباشه قبولش ندارن. در بزرگسالی شخصیت برتری طلب زندگی را صحنه جدال و مبارزه می. وقتی نگاه میکنی شخصیت‌های برتری طلب از صبح تا غروب دعوا دارن و به دیگران میخوان بگن من قوی‌تر از توام، من بالاتر از توام، من فهمیده‌تر از توام، من اصالت خانوادگی بهتر از اصالت خانوادگی توی. دقیقاً طوری رفتار میکنن که قدرت خودشون را میخوان به دیگران نشون بدن که بعد به این طریق به خودشون ثابت کنن که کسی هست. بارها من در کلاس ها نظریات آلفرد را خدمتتون گفتم. آلفرد تاکید میکنه که کمالجویی فرق میکنه با برتری طلبی. برتری طلب کمالجو نیست که بخواد به طرف خدا بره. برتری طلب عقده حقارت در مقابل دیگران داره و میخواد به دیگران ثابت کنه که کسی هست که نیست. یعنی برتری طلب زندگی رو یه مبارزه میدونه، مبارزه انسان با انسان، مبارزه همه با هم، و همش میخواد در این مبارزه حتما فاتح بشه. خب کسی که تحمل شکست نداره، کسی که تحمل ناکامی نداره و تمام انرژیش رو هم به قلبش اینه که در هر مبارزه فاتح بشه، ببینید چقدر انرژی از دست میده و بعد اگر با شکست روبرو بشه چقدر عزت نفسش، اعتماد به نفسش از دست میده. برتری طلب ها گاهی هم آدمای خوبی هستن، گاهی هم مهربانن، گاهی هم نیکوکارن، ولی نیکوکاری نه به خاطر اینکه عاطفه دارن، برای اینکه رئیس بشن. صحبت از عدالت میکنه، صحبت از ادب میکنه، ولی برای اینکه رئیس شه. رئیس شه برای چی؟ برای اینکه برتری طلبه و قدرت طلبه و ریاست کنه. بنابراین خیلی مواقع نیکوکاره، خیلی مواقع مهربانه، خیلی مواقع کمک میکنه، اما کمک وسیله است برای اینکه بعد بتونه جاه طلبیش و سلطه‌جوییش و برتری طلبیش رو اعمال کنه رو دیگر. اینجا وقت مشکل ایجاد میکنه. متاسفانه کینه توز است. حالا شما بول نگیرید، خواهش کنید فردا برید به حسن آقا حسین آقا بگید دکتر افشنگ گفته تو کینه توزی چون برتری طلبی، ولی شخصیت‌های برتری طلب و قدرت طلب فراموش نمی‌کنه. من بارها در این سن 62 سالم دیدم. فاطمه خانم یادت میاد 18 سال پیش خانم زهرا خانم چی گفتی؟ امروز بخور. یعنی بعد از 18 سال میزه. 18 سال کینه رو زدنش دیگه است. 18 سال دیگه. یادت میاد 12 سال پیش تو اون جلسه چی گفتی؟ حالا بخور. قدرت طلب کینه توزه، یادش نمیاد. چون در اونجا در اون زمان قدرتش نتونسته نشون بده، حالا باید امروز تو رو ضعیف کنه، خار کنه که احساس کنه قوی. یعنی فقط برای اینکه میخواد قوی‌تر باشه و مشکل برتری طلبی. متاسفانه همیشه کسی مبارزه داره. مثلا افراد عجیب من دیدم، مثلا ببینید این خریدن، این خریدی جالبی، یعنی آمادگی داره حتما یه انتقادی، یه تنقیدی، یه دنکجی، یه زخم زبونی بزنه، یعنی کوچیک کنه انتخاب شما را، نظر شما را، عقیده شما را، برای اینکه بگوید من بهترتون میکنم، سلیقه من بیشتر، من تواناتر هستم.
چیزی که در ایران خیلی مرسومه اصالت خانوادگی. ببخشید همیشه تجربه چقدر پوز این اصالت خانوادگی تو به دیگران میدی؟ آخه چقدر پوز این اصالت خانوادگی تو میدی؟ سوال روانشناسی تو که انقدر پوز اصالت خانوادگی میدی، اگه اصالت خانوادگی داشته اصلا نیاز نداره پوز بدی. پس این پوز دادن نوعی برتری طلبی و قدرت طلبیه. برتری طرف مشکلی که داره میگه همیشه حق با من. خواهش میکنم اگرم حق با من نیست نگو، من ناراحت میشم، نگو من اشتباه کردم. یعنی مشکل برتری طلب و قدرت طلب اینه که اقرار به ضعف را به نوعی غیر قابل بخشش. چقدر نه اینی که اسلام گفته، ایدئولوژی گفته، خدا گفته، ادا دراری که خب ببخشید معذرت میخوام اشتباه کردم، از ته دل با تمام وجود تمام سلول‌هات بگی که آقا جان اشتباه کردم، ببخشید اشتباه کردم. قدرت طلب و برتری طلب زجر میکشه اگه بخواد بگه من یه ضعفی دارم، یه ناتوانی در من هست. قدرت طلبی اینه که ببینید دقت بفرمایید، باور کنید همه پیرزن‌ها و پیرمردها مثل سلطان منصور حاج‌خانم و من دوست داریم که 2 روز در هفته، 3 روز در هفته من تنها باشم، فقط آسمان و ستاره‌ها و طبیعت رو نگاه کنم، اونم 2-3 روز تنها باشه، نه بچه‌ها رو ببینه. نه، یعنی طبیعی ترین چیز اینه که انسان گاهی نیاز به تنهایی داره، یعنی نیاز داره با خدای خودش خلوت کنه و تنها باشه. ولی این ترس از جامعه نیست، این نیست که انسان جامعه رو تهدیدآمیز ببینه، دوست داره تنها باشه. ولی اگر شما دیگران رو تهدیدآمیز ادراک کنید، دیگران رو تهدیدآمیز ببینید و از ترس دیگران بری تو راه خوده، بری تو اتاق دره ببندید، این خطر. پس اینی که گاهی انسان میخواد تنها باشه طبیعیه، ولی اگر به علت این که ارتباط با دیگران را خطرناک میبینی، ارتباط انسانی با دیگران برای تهدید کننده است، میری قایم میشی، این خطرناک و عزلت طلب اینجوره. عزلت طلب یه نوع بیگانگی از خود واقعش اصلا نمیشه. خودش کن تو هست نمیشناسه، به چی عشق داره، به چی علاقه داره، از چی متنفره، از چی میترسه، اصلا اعتقاداتش چیه، به چه ارزش‌های اعتقاد داره، هدفهاش چیه، نمیدونه. نیاز میبینه که فاصله بگیره از دیگران، فاصله بین خودش و دیگران باشه، چون این ارتباط انسانی رو تهدیدآمیز می‌کنه. شما البته این رو شیکیه دیگه، منو درک شیکی از زمان مامان بزرگ منم بود، منو درک نمی‌کنه. ولی عزلت طلب واقعا باورشه که هیچکی منو درک نمی‌کنه. یعنی وجه مشترکی بین من و انسان‌های دیگه وجود نداره. برای بچه‌ها یه بار گفتم، حالا اینجا آدم روش نمیشه ولی در اروپا خیلی زیاد مده، پشت در هتل می‌نویسن لطفاً مزاحم نشید. تو اتاقشه ولی پشت در هتل نوشته لطفاً مزاحم نشید. شخصیت عزلت طلب رو پیشونیش نوشته لطفاً مزاحم نشید، با من فاصله نگیرید، از من چیزی نخواید، وظیفه به من ندید، مسئولیتی به من ندید، با من حرف نزنید، من اصلا همه چی تهدیدآمیزه، لطفاً مزاحم نشید. وقتی انسان
نتونه تشخیص بده که اون خود آرزوی منه، من نیستم اون، میخوام بشم، اون من آرمانی منه، میخوام باشم. یعنی گاهی با خود واقعی را قاطی کنه با اون، در نتیجه اینقدر فکرش متمرکز رو خود ایدئالیه که خود واقعیش رو نمیشناسه و دچار تعارض میشه، چون حرفی که میزنه عملی که انجام میده خود واقعیش نیست. از خودتون بیاید بیرون، مردم رو نگاه کنید، بینی بین الله راست حسینی، این آدمایی که میبینی چقدر احساساتشون، عواطفشون، اعتقاداتشون اصیله، واقعیه، چقدر تصنعی بدنی. ما ایرانی ها مشهوریم به چی؟ به مهربان بود، به عاطفی بودن در دنیا. خب شما نگاه کنید دور و برتون، ما واقعا مشهوریم در دنیا و هستیم، شکی درش نیست. ولی با وجودی دور و برتون نگاه کنید، ببینید یکی میگه آدم رو دوست دارم، خیلی دوست دارم، اصلا ناراحت میشم که اینا مشکلاتی دارن، از صبح تا غروب نگران این بشرها هستن. ببینید حرف میزنه، بدنیه، تصنعیه، یا این عواطفش اصیله و واقعی. چه موقع جوانان عزیز من، چه موقع عواطف شما اصیل و واقعیه؟ وقتی خودتو بشناسی. چه موقع وقتی میگی باورهام اینه، اعتقاداتم اینه، نظرم اینه، هدفم اینه، چه موقع واقعیه؟ چه موقع اصیله؟ موقعی خود واقعی نیست، موقعی آگاهی از خودت داشته باشه. یعنی شخصیت مهرطلب، شخصیت برتری طلب و شخصیت عزلت طلب میخواد غیر از اون چی که هست باشه، در نتیجه با خودش در کار. کسی که غیر از اون چیزی که هست میخواد باشه، با خودش در کار.